شروین فکرش هم نمی‌کرد دختر مورد علاقه‌اش به خاطر کینه و اختلافی که بین خودش و ایمان بود این اتفاق براش بیفته. به ذهن هیچ کس نمی‌رسید روزی که نازنین برای دیدن شروین بیاد مغازش حادثه‌ای رخ بده که چند تا خانواده رو درگیر مشکل بزرگی کنه. درود به شما همراه‌های خوب کانال جنایی‌گرا. امروز هم با یه پرونده دیگه در خدمت شماییم. حتما تا آخر این پروندم همراه ما باشین و در انتها نظراتتون رو با همون به اشتراک بذارید. با لایک و سابسکرایب و اشتراک گذاری این پرونده برای دوستاتون باعث میشین افراد بیشتری آگاه بشن. با ما همراه باشین. دهم تیر ماه سال 1402 توی یکی از محله‌های شهر ری از یه مغازه صوتی و تصویری صدای داد و فریاد به گوش مردم رسید. اهالی محل که کنجکاو شده بودن و دنبال فهمیدن علت ماجرا بودن، در حالی که سراسیمه و هراسون بودن داخل مغازه سرک میکشیدن که بفهمن قضیه از چه قراره. توی یه چشم به هم زدن جمعیت زیادی جلوی مغازه جمع شدن و نظاره‌گر ماجرا بودن. یهویی چشم حاضرین به دختری افتاد که توی این حادثه سعی داشت جلوی پسری که شیء نوک‌تیز دستش بود و بگیره. در همین حین بود که این دختر با شیء برنده آسیب دید. این کارو یکی از پسرایی که توی این ماجرا حضور داشت باش کرد. با این حال هیچ کس هیچ کاری نمی‌کرد و ماجرا همچنان ادامه داشت تا اینکه یه آسیبم به دست صاحب مغازه وارد کردن. صحنه خیلی ترسناکی بود. هیچ کس جرئت نداشت وارد این معرکه بشه. وقتی دختر جوان به خاطر آسیب روی زمین افتاد و به سر صاحب مغازه مجروح شد، پسر جوانی که عامل این حادثه بود بلافاصله سوار موتور دوستش شد و از اونجا فرار کردن. از بین جمعیت زیادی که نظاره‌گر این ماجرا بودن هیچ کس جرئت نکرد جلوشونو بگیره یا اجازه نده فرار کنن، چون همه میترسیدن یه بلایی هم سر خودشون بیاد. مردمی که شاهد این حادثه بودن بلافاصله به اورژانس و پلیس زنگ زدن و گزارش اتفاقی که افتاده بود و دادن. شاهدای این ماجرا نگران حال دختر جوانی بودند که آسیب دیده بود و وضعیت بدی داشت. هر لحظه‌ای که میگذشت حال این دختر جوان بدتر از قبل میشد و هیچ کس امیدی به زنده موندنش نداشت. پسری که صاحب مغازه بود با وجود اینکه دست خودش هم آسیب دیده بود بالای سر این دختر نشسته بود و مدام اسمش رو صدا میزد. در همین حین بود که صدای آژیر توی محل پیچید. امدادگرای اورژانس خیلی سریع از ماشین پیاده شدن و وضعیت مصدوما رو بررسی کردن. با توجه به وضعیت بدی هم که داشتن خیلی سریع یه سری اقدامات اولیه رو انجام دادن و بلافاصله به بیمارستان منتقلشون کردن. جمعیت زیادی هم که جلوی مغازه جمع شده بودن هنوز همونجا ایستاده بودن و در مورد این اتفاق با هم حرف می‌زدن. هر کدوم یه فرضیه‌ای رو برای ماجرا تعریف می‌کرد. این در حالی بود که هیچ کس دقیق نمیدونست مشکل سر چی بود و پسرای جوان چه خصومتی با هم داشتن که اینجوری به جون هم دیگه افتاده بودن. وقتی شروین و نازنین به بیمارستان منتقل شدن، با توجه به وضعیتی که داشتن بلافاصله اقدامات درمانی توی دستور کار تیم پزشکی قرار گرفت. شروین فقط از ناحیه دست آسیب دیده بود، اما آسیب شدید بود. با این حال وضعیتش اونقدر بد نبود و همه چی تحت کنترل بود. همزمان اقدامات درمانی برای نجات دختر جوان هم در حال انجام بود. پزشکا تمام تلاششون رو میکردن که نجاتش بدن، اما آسیب جدی دیده بود. همینم باعث شد با وجود شروع اقدامات درمانی و تلاش پزشکا بازم نازنین دوام نیاره و از دنیا بره. خانواده نازنین و شروین که این خبر به گوششون رسیده بود سراسیمه با وحشت خودشون رو رسوندن بیمارستان. والدین نازنین وقتی فهمیدن دخترشون از دنیا رفته مات و مبهوت مونده بودن و این خبر تلخ شوک بزرگی بهشون وارد کرد. مادر نازنین پشت سر هم میگفت کی این بلا رو سر دخترم آورد. با توجه به وضعیت بدی که این مادر داشت پرستارا سعی کردن آرومش کنن. با دست رفتن نازنین این پرونده وارد فاز جنایی شد. کارگاهایی که برای رسیدگی به این جنایت اومده بودن بیمارستان تحقیقات برای فاش شدن راز این جنایت شروع کردن. اول از همه پرونده پزشکی نازنین رو بررسی کردن، اما برای بررسی دقیق‌تر و تکمیل پرونده پیکر این دختر جوان به دستور قضایی به پزشکی قانونی منتقل شد. شروین میدونست چی شد و دلیل این ماجرا چی بود و افرادی که به مغازش اومدن و دست به این کار زدن کی بودن. با این وجود چون هنوز حالش خوب نبود و نمیشد باهاش حرف زد، کارآگاه به بقیه روش‌های تحقیقاتی دنبال رسیدن به جواب سوالش بود. چند تا از مامورا و کارآگاه‌ها توی اولین قدم عازم محل وقوع حادثه شدن و از افرادی که شاهد این ماجرا بودن در این باره پرسجو کردن.
تو این مرحله از تحقیقات مشخص شد که شروین و نازنین توی مغازه صوتی و تصویری بودن که یه موتور با 2 سرنشین جلوی مغازه توقف کرد و با شیء نوک‌تیز به شروین و نازنین آسیب زدن. طبق گفته‌های شاهدای صحنه، نازنین تصمیم داشته جلوی افرادی که هدفشون شروین بوده رو بگیره که این اتفاق تلخ براش افتاده. مردم محل عاملای حادثه رو نمیشناختن و هویتشون هنوز مشخص نبود. در ادامه اظهارات همه افرادی که شاهد صحنه بودن ثبت شد و اطلاعات به درد بخوری به دست اومد. اما هنوزم دقیق معلوم نبود مشکل سر چی بود و مشکل این چند تا جوان با همدیگه سر چی بوده. برای به دست اومدن جواب همه این سوالا لازم بود از شروین تحقیق بشه. خانواده‌اش میگفتن شروین همش سراغ نازنین رو میگرفت و حالش رو میپرسید و میگفته باید خودش بره بهش سر بزنه. هر بار دست به سرش میکرد تا اینکه بعد از پاپیچ شدن زیادش ناچار شدن خبر فوت نازنین رو بهش بدن. این پسر جوان بابت از دست دادن دختر مورد علاقش خیلی ناراحت بود و حال روحی خیلی بدی داشت. با این وجود ناچار بود با مامورا همکاری کنه تا قاتل نازنین دستگیر بشه و بابت کاری که کرده بود مجازات بشه. به این ترتیب بازپرس این پرونده اول با دکتر شروین حرف زد و وقتی فهمید حالش بهتر شده در مورد اتفاقی که افتاده بود تحقیق کرد و ازش خواست حقیقت رو بگه. شروین که شاهد عینی حادثه بود با حالی پریشون و آشفته در این باره توضیح داد و گفت از چند مدت قبل با یکی از دوستان به اسم ایمان یه سری خورده حساب داشتم. چند بار توی پارک محل با هم کل کل کرده بودیم. ایمان برام خط و نشون میکشید و میگفت بالاخره حقتو کف دستت میذارم. منم برای اینکه فکر نکنه ترسیدم و کم آوردم براش خط و نشون میکشیدم و بهش میگفتم هیچ عددی نیستی و نمیتونی کاری انجام بدی. این پسر جوان در ادامه حرفاش گفت مدتی بود که با نازنین آشنا شده بودم و با هم در ارتباط بودیم. ما با هم علاقه داشتیم و تصمیم گرفته بودیم که با هم دیگه ازدواج کنیم. حتی خانواده هامون هم در جریان قرار داده بودیم. روز حادثه هم نازنین و یکی از دوستاش اومده بودن مغازه منو در حال حرف زدن بودیم که یهو 2 تا از دوستای ایمان اومدن جلوی مغازه و شروع کردن داد و بیداد کردن. متعجب شده بودم. نازنین و دوستش هم خیلی ترسیده بودن. دوست نازنین وقتی این وضعیت رو دید پا به فرار گذاشت، اما نازنین برای اینکه به من کمک کنه توی صحنه موند و با وجود اصرارهای دوستش هم مغازه نرفت. دوست ایمان بدون اینکه چیزی بگه دلیل این کارش رو توضیح بده اومد سمت من. در همین حین نازنین میخواست جلوشو بگیره که بهش آسیب زدن و بعدش اومدن سمت من. به منم آسیب زدن. بعد این کارم بلافاصله فرار کرد. حال خوبی نداشتم و کنار نازنین نشسته بودم، اما بیشتر نگرانیم برای نازنین بود. من دوست ایمانو که این کارو کرد و میشناختم. اسمش نویده. چند بار به همراه ایمان دیده بودمش، اما مشکل من با ایمان بود و با نوید هیچ خصومت و مشکلی نداشتم. نمیدونم دلیلش برای این کار چی بود. به نظر میاد ایمان برای این کار فرستاده باشدش. در هر صورت مشکلش رو با من بود و نباید به نازنین آسیبی میزدم. من به خاطر این اتفاق شرمنده خانواده نازنین شدم. حتی رومم نمیشه ببینمشون. در ادامه با اطلاعاتی که شروین در اختیار مامورا قرار داد، دستگیری نوید توی اولویت قرار گرفت. چند تا از مامورا با استعلاماتی که انجام دادن و به دست آوردن آدرس و مشخصات این پسر جوان رفتن جلوی خونش تا دستگیرش کنن. اما خونه نبود و خانواده‌اش گفتن ازش بیخبرن و چند روزیه که خونه نیومده. به هر جایی که فکر میکردن این پسر جوان میتونه فرار کرده باشه سر زدن و از همه دوست آشناهاش سراغشو گرفتن، اما همه ابراز بی اطلاعی میکردن. اقوام و دوستای نوید که میفهمیدن این پسر جوان چه جنایتی انجام داده متعجب میشدن. این خبر خیلی زود بین همه دهن به دهن پیچید. از طرف دیگه خانواده نوید از کاری که پسرشون کرده بود خیلی ناراحت بودن، چون همه میدونستن مجازات کارش چی و میدونستن که اگه دستگیر بشه روزای سختی در انتظارشه. توی این مدت خانواده مقتول خیلی پیگیر پیدا شدن قاتل دخترشون بودن. بارها به اداره آگاهی اومدن و در مورد روند تحقیقات سوال میپرسیدن. هرچی هم بهشون توضیح میدادن که اگه خبری شد و قاتل رو دستگیر کردن بهشون خبر میدن، بازم گوش نمیدادن. پدر نازنین از افسر پرونده خواهش میکرد که هر طور شده قاتل نازنین رو دستگیر کنه تا مجازات بشه و نذارن قصه در بره. افسرم برای اینکه آرومشون کنه بهشون قول داد که تمام تلاششون رو برای دستگیری متهم به کار بگیرن. تلاش مامورا برای پیدا کردن نوید همچنان ادامه داشت تا اینکه پیگیری و ردیابی‌های مختلف نتیجه داد و موفق شدن مخفیگاه این قاتل فراری رو شناسایی کنن. پس طی عملیات منسجم و هماهنگ متهم و محاصره کردن و دستگیرش کردن.
نوید غافلگیر شده بود و ترس از چشماش موج میزد، چون میدونست به ته خط رسید و راه فراری براش وجود نداره. پس به اداره آگاهی منتقل شد و برای اعتراف نشست روبروی بازپرس و ازش خواسته شد دلیلش برای ارتکاب به این جنایت رو توضیح بده و ماجرا را از اول تعریف کنه. نوید با توجه به شواهد و مدارکی که بر علیهش وجود داشت راهی برای کتمان و دروغگویی نداشت. پس به صراحت به قتل اعتراف کرد و در توضیح این جنایت گفت: مدتی بود که میدونستم ایمان با یکی از دوستاش به اسم شروین که مغازه صوتی تصویری داشت مشکل و اختلاف داره. ایمان تصمیم داشت یه بلایی سر شروین بیاره. من شروین رو نمیشناختم، فقط در همین حد ازش اطلاعات داشتم. رابطه من و ایمان با هم خوب بود و با هم صمیمی بودیم. روز حادثه ایمان بهم زنگ زد و ازم خواست که برای اینکه یه بلایی سرش بیارم برم مغازه شروین. ایمان و شروین قبلا هم دعوا کرده بودن و توی این حادثه شروین یه آسیب به دست ایمان زده بود. همین آسیبم باعث شده بود دستش از کار بیفته. ایمان از این قضیه خیلی ناراحت بود و عامل این اتفاق و شروین میدونست. میگفت شروین باید به خاطر این کار تقاص پس بده و همین بلایی که سر من اومده سرش بیاد. پس تصمیم گرفتیم که از روی کینه به شروینم آسیب بزنیم. خود ایمان به خاطر مشکلی که دستش داشت نمیتونست همراهمون بیاد. متهم در آخر ماجرای آسیب زدن به نازنین رو تعریف کرد و گفت: من نمیدونستم اختلاف بین ایمان و شروین دقیقا سر چی بود. در همین حد بهم گفته بود. اما بعداً شنیدم که موضوع اختلافشون سر یه دختر بوده. روز حادثه‌ام حالت عادی نداشتم که تصمیم به این کار گرفتم. به یکی از دوستام که موتور داشت سپردم بیاد دنبالم. با هم رفتیم جلوی مغازه شروین و رفتیم سراغش. واقعا قصد از بین بردن کسی رو نداشتیم، فقط می‌خواستیم یه آسیب مثل ایمان به شروین بزنیم و بعدش فرار کنیم. اما زمانی که ناخواسته به نازنینم آسیب زدیم همه چی عوض شد و سریع از اونجا فرار کردیم. بعد از این ماجرا چند نفر رو واسطه کردیم که آمار نازنین رو در بیارن و ببینیم حالش چجوری، ولی خیلی زود فهمیدیم که از دست رفته. به خاطر همین از ترس از جایی که مخفی شده بودم بیرون نمی اومدم و دنبال راهی برای فرار بودم، چون میدونستم که اگه دستگیر بشم چه سرنوشتی در انتظارم و مجازات کاری که کردم چیه. علاوه بر ترس از مجازات به خاطر کاری که کردم عذاب وجدانم داشتم، چون یه دختر بیگناه گرفته شده بود. بعد از اینکه متهم به جرمی که مرتکب شده بود اعتراف کرد روونه زندان شد، اما لازم بود برای تکمیل تحقیقات در مورد ادعایی که کرده بود دوباره از شروین تحقیق بشه. این پسر جوان درباره اظهارات متهم گفت: ایمان مدتی قبل با دوست نازنین دوست شده بود. روز حادثه که نازنین و دوستش اومدن مغازه من، ایمان فکر کرده دوست نازنین به خاطر دیدن من اومده. فکر میکرد دختر مورد علاقش بهش خیانت کرد و به من علاقه‌مند شده، در صورتی که همچین چیزی نبود و من به نازنین علاقه داشتم و اصلا در جریان نبودم که نازنین قراره با دوستش بیاد. این دختر چند بار دیگه با نازنین اومده بودم پیش من. ایمان به خاطر اختلافاتی که با من داشت و کینه‌ای که از من توی دلش بود نسبت به این موضوع حساس شده بود و بهم شک کرده بود. به خاطر همینم نقشه این کارو کشید و دوستش نوید و فرستاد سراغ. با کارهایی که ایمان کرد و تصمیمات اشتباهی که گرفت این وسط فقط جون یه دختر بیگناه گرفته شد و یه خانواده عزادار شدن. من بابت از بین رفتن نازنین خیلی ناراحتم و خودم رو مقصر میدونم، چون به خاطر اختلافات من و ایمانی بلا سرش اومد. اگه ایمان قبل از اینکه بخواد کاری کنه با خودم حرف میزد بهش میفهموندم که داره اشتباه میکنه و من هیچ رابطه‌ای با دختر مورد علاقش ندارم و این مسائل پیش نمیومد. اما نفرت زیادی که نسبت به من داشت باعث شد بدون فکر کردن به عواقب کارش تصمیم بگیره و سر همین کاراش زندگی چند نفر رو تباه کرد. شروین در ادامه در مورد اختلافات قبلی خودش و ایمانم توضیحات بیشتری داد و در این باره گفت: درگیری‌های من و ایمان از چشم تو چشم شدن شروع شد. بعد به کلکل و قدرت نمایی کشیده شد. در حقیقت دعواهای ما بی‌پایه و اساس بود، اما هیچ کدوممون کم نمی آوردیم و سر دعواهای الکی و غرور بیجا این فاجعه رو به بار آورد. کاش هیچ وقت باهاش دهن به دهن نمی‌شدم و کار به اینجا کشیده نمی‌شد. اتفاقی که برای نازنین افتاد از ذهنم پاک نمیشه و همش خودمو سرزنش میکنم. از طرف دیگه خانواده نازنین که تک دخترشون رو از دست دادن خیلی از این بابت ناراحتن و به شدت از قاتل عصبانی‌ان و راضی به گذشته ازش نمیشن. در ادامه با هماهنگی انجام شده و دستوراتی که صادر شد نوید به محلی که جنایت رو انجام داده بود، یعنی مغازه شروین، منتقل شد تا صحنه جرم رو بازسازی کنه. پس در حالی که دوربین روشن شد و مسئولای پروندهش روبروش ایستادن اتفاقی که روز حادثه رخ داده بود و توضیح داد.
نوید به صورت نمایشی نشون داد که چیکار کرد. در آخر جزئیات بیشتری که از این جنایت مطرح کرده بود توی پرونده‌ام به ثبت رسید و متهم دوباره به زندان منتقل شد. بعد از اینکه تحقیقات تکمیلی انجام شد و پرونده کامل شد، کیفرخواست صادر شد و این پرونده با اعلام اتهام مباشرت برای نوید به شعبه چهارم دادگاه کیفری یک استان تهران ارسال شد تا به این جنایت رسیدگی بشه و حکمش مشخص بشه. بعد از اینکه قضات و اولیای دم و متهم و بقیه افراد حاضر شدند، جلسه دادگاه شروع شد و بعدش کیفرخواست توسط دادستان خونده شد. دادستان ضمن ارائه توضیحاتی در مورد این پرونده از قضات تقاضا کرد که برای متهم اشد مجازات در نظر گرفته بشه. در ادامه نوبت به اولیای دم رسید که تقاضای خودشون رو مطرح کنند. پدر مادر نازنین که ولی دم بودن تقاضای قصاص نوید رو مطرح کردند. مادر مقتول که خیلی عصبانی و ناراحت بود رو به نوید گفت این پسر از خدا بیخبر بدون اینکه دختر من کاری کنه یا صدمه‌ای بهش بزنه این کارو باش کرد. من حاضر نیستم از گناهش بگذرم. من از دار دنیا فقط نازنین رو داشتم و کلی آرزو براش داشتم. مسبب همه این اتفاقا این مردو باید تقاص کاری که مرتکب شده رو پس بده. بعد از اینکه اولیای دم خواستشون رو برای مجازات قاتل دخترشون اعلام کردن، به متهم دستور داده شد که در جایگاه قرار بگیره و به جنایتی که مرتکب شده بود اعتراف کنه و از خودش دفاع کنه. به این ترتیب نوید پشت میز محاکمه قرار گرفت و گفت روز حادثه که ایمان بهم زنگ زد حالش خیلی بد بود. میگفت دختر مورد علاقش بهش خیانت کرد و رفته پیش دوستش که مغازه صوتی تصویری داره. ایمان میگفت با صاحب مغازه مدت‌ها قبل کل داشته. حالا حتما با دختر مورد علاقش دوست شده تا حرص ایمانو در بیاره. به همین دلیل ایمان ازم خواست وارد مغازه بشم و یه درس درست حسابی بهش بدم. میگفت تا شروین یه بلایی سرش نیاد آروم نمیشه. اون لحظه که دوستم بهم زنگ زد و این حرفا رو زد، من توی حالت عادی نبودم. وقتی دیدم حال دوستم خیلی بده، تصمیم گرفتم بهش کمک کنم. اما قصد قتل نداشتم و با این هدف وارد مغازه نشدم. این حادثه نمیدونم چی شد که نازنین اومد بین من و شروین و اتفاقی این بلا سرش اومد. من خیلی دیر متوجه حضور نازنین شدم. البته چون حالت عادی هم نداشتم خیلی متوجه چیزی نبودم. اتفاقی که برای نازنین افتاد واقعا ناخواسته بود. بعد از اینکه متهم اظهاراتش رو به زبون آورد و از خودش دفاع کرد، نوبت تصمیم گیری در مورد سرنوشتش بود. پس هیئت قضایی وارد شور شدن و همه اطلاعات پرونده و مدارکی که به دست اومده به دقت بررسی شد. با توجه به تقاضایی که اولیای دم داشتن، حکم قصاص نوید رو صادر کرد. دوستش هم که همراهش بود به خاطر حضور توی این ماجرا به 11 سال و ایمانم به 9 سال حبس محکوم شد. بعد از تمام شدن جلسه دادگاه، متهم دوباره به زندان منتقل شد. حکمی که صادر شده بود باید به تایید می‌رسید. به این ترتیب به دیوان عالی کشور فرستاده شد و بعد از اینکه توسط قضات با تجربه دیوان عالی کشور بررسی شد، مهر تایید خورد و بعد از استیزان به مرحله اجرا درآمد. شمارش معکوس برای اجرای حکم به صدا در اومد و این پسر جوان قدم به قدم به اجراش نزدیک و نزدیکتر می‌شد. چند وقتی گذشت. چیزی تا اجرای حکم نمونده بود که با درخواست اعاده دادرسی از طرف نوید، این پرونده یه بار دیگه به دادگاه کیفری رفت و متهم این بار توی شعبه دهم پای میز محاکمه رفت. نوید امیدوار بود که بتونه از قصاص نجات پیدا کنه و تمام تلاشش رو میکرد تا به این هدفش برسه. توی جلسه دادگاه ازش خواسته شد که اظهاراتش رو مطرح کنه. دوباره همون حرفای قبلیش رو تکرار کرد و گفت من نمیخواستم به نازنین آسیبی بزنم. اصلا هیچ مشکلی هم با این دختر نداشتم و اولین بار بود که این دختر رو دیده بودم. من از کاری که کردم خیلی پشیمونم و نباید خودم رو وارد این بازی میکردم. کل زندگیمو به خاطر این تصمیم اشتباه به باد دادم. بعد از اینکه متهم همه حرفاشو زد، قضات دادگاه برای رسیدگی به اعاده دادرسیش وارد شور شدن تا تصمیم گیری کنن. این بارم حکم قصاص صادر شد و به تایید رسید. به این ترتیب با رضایت ندادن اولیای دم همه چیز برای اجرای حکمش آماده شد. این متهم هنوزم توی زندان و شمارش معکوس برای اجرای حکمش شروع شد. به زودی این حکم اجرا میشه و پرونده برای همیشه بسته میشه. ممنون که تا آخر این پروندم همراه ما بودید. اگه برای اولین باره که ویدیوهای ما رو میبینید ما رو دنبال کنید، چون ما هر روز پرونده‌های جنایی ایرانی رو باتون به اشتراک میذاریم.
تا بررسی یه پرونده جدید مواظب خودتون باشین و با ما همراه باشین.